اسم این نون چیه؟ این نونه اسمش پنجه‌کش محلیه. سلام، من هومزی هستم، به کانال من خوش اومدید. امیدوارم خوب باشین. امروز تو اون جنگل قشنگی که پشت سر من میبینین یه نونوایی محلی پیدا کردم که خیلی باحاله و میخوام اینو به شما نشون بدم، پس با من همراه باشید. خب بعد از اینکه جاده جنگلی رو پیچیدیم به سمت کوه، اومدیم و رسیدیم به این نونوایی چوبی. ببینیم چه خبره. خب این اتاقی که میبینین اینجا رو برای مهمونا درست کردم. بریم تو ببینیم چه خبره. هم یه جورایی هم باحال هم ترسناکه، ولی خب یه فضای خاصی داره. اوه اینجا هم یه کله اسکلت هست. مردم معمولا عید و نوروز و میان، بعد اینجا یه دریاچه‌ای هست که میان این سمت، میان اینجا آش میخورن، چای میخورن و نون میخرن که نونش واقعا خوشمزه است. حالا با من همراه باشین تا بریم برای پختن نون. خب اینجا خیلی باحاله، اینجا میتونی چای زغالی سفارش بدین و خیلی میچسبه تو این هوا و تو این منظره، واقعا عالیه. ما شب علیرضا هستیم. چای درجه 1 برام میریزه که بخوریم. نمی‌سوزی علیرضا؟ ما دیگه عادت کردیم دیگه. مرسی، خیلی ممنون. خب من یه چایی بخورم تو این منظره، برمیگردم پیشتون. سلام علیکم. سلام علیکم. بالاخره رسیدیم به نونوایی. بریم اینجا چه خبره رو میخوام نشونتون بدم. توی تنور رو بپرسم که این نون چجوری درست میشه و یه مسابقه کوچیک کنم با این خانوم که اینجا زحمت میکشن نونای خوشمزه درست میکنن. خیلی ممنون که قبول کردین با من صحبت کنین، لطف میکنین. خیلی نونای خوشمزه یه. اسم شما چیه؟ خاله زری. خاله زری میشناسن شما رو توی این منطقه. چند ساله دارین اینجا زحمت میکشین نون درست میکنین؟ 15 سالیه. خب راضی هستین؟ همه چی خوبه؟ خدا رو شکر، الحمدلله. فرزندم دارین؟ 3 تا پسر دارم. 3 تا پسر. هستیم دیگه، همه با هم کمک میکنن، هیزم میاره، ما دیگه اینجا فعالیت میکنیم، داره نون میپسیم. اینا رو صبح زود درست میکنین یعنی؟ یک 2 ساعتی طول میکشه تا خمیر بر بیاد. بله. این موادی که توش میزنین اینا چیه داخل؟ موادی که میریزم آرد است و زیره رازیانه است و روغن است و که خمیره رو میگیرم. بعدن چونگی کردم بگم نون رو بچسبونم، تخم مرغ و سبزی قاطی میکنم. اونا هم سبزی محلیه یا همین؟ سبزی محلیه، سبزی کویه. قیمت نوناتون چنده؟ اون قیمت نونامو والا اگه از نظرگی بگم وسیله‌اش میخرم، گرون میخرم. بله. همه چی گرونه. بعد نونا دونه 6 تومن. دونه 6000 تومان. به محلی‌ها خودم دونه 5 میدم. بله. چون که نمیصرفه. اگه من خودم میدونم 5 تومن 6 تومن گرونه، ولی الان تو بگی یه حساب کنی که من چقدر خرج میکنم برای این خمیره، میبینی که فقط زحمت خودم هیچه. همین پول خودم رو دستتون در نکنه. خب دوست دارین نونواییتون رو بزرگ کنین یا همینجا خوشحالین دوست دارین اینجا رو؟ چیز مردم نگاه میکنم، خیلی‌ها میگن نه همینجا طبیعیه، همینجا خوشگل‌تره. بله واقعا همینطوره. اسم این نون چیه؟ این نونه اسمش پنجه‌کش محلیه. چون مادرامون قدیمی‌ها همین نون پنجه‌کش با همین تنورا، با همین زغال و با همین بند بساط درست میگفتن نون پنجه‌کش محلی. بله. پنجه‌کش به خاطر اینکه چون با دست درست میشه دیگه. با دست درست. الان من سرم خم کنم به قشنگ میرم تو تنور نونو بچسبونم. چند ساعت در روز اینجا هستین؟ میام تا 8 شب هستیم. او از ساعت 9 تا 8 شب. آره تا 8 شب. واقعا کار سختی، یعنی فکرشو که میکنم الان من نشستم اینجا خیلی گرمه، تا شب هی بخوای دلا بشین تو این تنور، این حرارت به صورتت بخوره، واقعا کار سختیه. آره قشنگ میرم تو تنور. پسراتون من دیدم که این پشت
نونوایی هم یه گلخونه هست. چرا یکی از بچه‌ها گلخونه داره. بچه آقا محمد یه سر اونجا گلخونه رو بهتون نشون میدم، اونجا هم خیلی قشنگه. با من همراه باشید. خب اینجا هم گلخونه آقا محمد، یکی از پسرای زهری خانوم. میخوایم بریم داخل که ببینیم چه خبره. سلام آقا محمد. سلام. خوبی؟ حال شما خوب هستید؟ آقا محمد چند سال اینجا کار میکنی؟ من حدودا 2 سالگه این گلخونه رو باز کردم. بله. چرا گلخونه؟ چون رشته تحصیلی من همین بود. مهندسی کشاورزی گرفتم، اومدم گلخونه رو بنا کردم و شروع به کار کردم. بسیار عالی. منم خیلی این کارو دوست دارم ولی بله. هیچ وقت جاهاشو نداشتم بتونم این کارو واقعا انجام. کار خیلی قشنگ و دله‌ایه. خب یه چیز جالب پیدا کردم اینجا بهتون نشون میدم. میشه توضیح بدی که این چیه اینجا آره گذاشتی؟ اینو با این موزیک پخش میکنم برای گلا. هم جالبه. برای روحیه خودم و هم برای گلا خیلی خوبه. خیلی اصلا کلا باحال. موزیک خوبه. آره خیلی باحال. یه آره، موزیک تو میتونی بذاری کوچولو آره، بذاری چشم. الان برام براش چی پلی برمی‌ذارم. مرسی خیلی ممنون. قشنگه. مرسی. خب اومدیم پشت گلخونه. محمد عزیز من رو آورد اینجا، یه رودخونه باحالی اینجا نشونم داد. این رودخونه چندین ساله که از اینجا عبور میکنه که آبش هم داخل دریاچه سد خاکی میریزه، هم که باقیش هم میره توی دریا. استفاده از این آب هم برای زمین کشاورزی، برای باغ، که خودم هم برای گلخونه هم استفاده میکنم. دوستان امیدوارم از ویدیو من خوشتون اومده باشه. اگر ویدیو منو دوست داشتین لطفاً لایک کنین و سابسکرایب. خیلی ممنون.